این هفته خبر تو خبر داره براتون از آخرین روزه عظما که به شکر خوردنش در جریان برجام اعتراف کرد و گفت خط قرمز رد کردیم. حضرت آیت الله خامنه ای برجام را نمونه واضح نتیجه مذاکره با آمریکا برشمردند که البته برخی خطوط قرمز تعیین شده در آن رعایت نشد. البته عظما تلاش میکنه صورتش رو با سیلی سرخ نگه داره، وگرنه خودش هم میدونه که موضوع اصلا رعایت کردن خط قرمزا نبود، موضوع له کردن خط قرمزا بود. حالا که صحبت به اینجا کشید، یادی هم بکنیم از این دلواپس بخت برگشته که دلش به این خوش بود که تو مذاکرات حتی به خط قرمزها نزدیک هم نشدن. نکته‌ای هر مصوبه‌ای خدای نکرده بخواد خدشه‌ای به چنین چیزی به این حق بخواد وارد بکنه، این حتما عبور از خط قرمز ماست که تا حالا به حمدالله به این خط قرمز اصلا نزدیک هم نشد. این جماعت فکر میکردن مذاکره‌چی‌ها میخوان از خط قرمز بگذرن، اما عظما نذاشته. یه چیزی مشابه این تصویر، اما خبر نداشتن که همه چی دست خود عظما بوده. البته سید علی وافور توی اون مجلس روزخونی یه قمپوز دیگه هم در کرد که بیشتر به جوک سال شبیه بود. دشمن میخواد القا کنه که کشور دچار بنبسته. من حرفم اینه، من میگم در کشور هیچ بنبستی وجود نداره. این عظمای گردن شکسته میخواد با این لاف زدنها بسیجی‌های خسته و هراسون رو بکسل کنه، اما خبر نداره که بسیجی‌ها زوار در رفته تر از این حرفان، نه موتور مونده براشون، نه اتاق، نه جلوبندی. On fait de la carrosserie nous à la cité. Bah voilà, elle est toute neuve. Regarde. از یه طرف خامنه‌ای میگه بنبستی نیست و راه حل داریم، از اون طرف معاون شیخ بریم زیر پای عظما رو خالی میکنه و میگه شرایط خیلی خطیره. ببینیم ما باید با مردم صادقانه بگیم و اون مطلب این است که شرایطی که پیش روی کشور هست یک شرایط خطیری است. شرایط خطیر به معنای این هست که آمریکایی‌ها خیلی هم سریع بدون دیگه پرده پوشی دارن با صراحت میگن که ما تمام فشارهای خودمون میگذاریم که مردم ایران در فشار قرار بگیرن، دولت ایران در فشار قرار بگیره، با امید این که در واقع بتونن از طریق این فشارها اون خواسته های خودشون که در طول 40 سال گذشته دنبال بودن عملیاتی بکنن. اینطور که پیداست ساطور تحریم ها کار خودش رو کرده و باعث شده گربه اعتدالی حسابی سر جاش بشینه. این جهانگیری که الان از شرایط خطیر مینالید همون جهانگیریه که تو زمان تبلیغات انتخاباتی بلبل زبونی میکرد و از این خالیا میبست. ما راهکارهای عاقلانه عالمانه در این 4 سال پیش بینی کردیم که بتوانیم به زندگی فقرا رسیدگی بکنیم، نیازمندان جوری بهشون برسیم که نیاز نداشته باشن، اونایی هم که فقر مطلق دارن با روش‌های انشالله از اول امسال عمل کردیم. از این به بعد هیچ ایرانی نخواهد بود که به اندازه نیازی که داره برای زندگی آبرومند تأمین نشه. ظاهرا خبر نداشت تحریم تو راهه که تعادل دلواپس و دلارام رو حسابی به هم میزنه. حالا که آخوندا دارن غزل خدافزی رو میخونن، این سوپاپ‌های اطمینان و نوچه‌های رنگ و رنگ نظام به حول و ولا افتادن و با تزهای آبدو خیاری به فکر حفظ نظامن. هر راه حلی
که بخواد منجر بشه به تضعیف نظام حاکم بر جمهوری اسلامی ایران، قطعا در بلند مدت و حتی در کوتاه مدت به خیر و صلاح مردم نیست، به خیر و صلاح کشور نیست. این هادی گلوپاره‌کن سال 60 و اصلاح طلب قلابی این روزا هم سر و کلش پیدا شده تا آخوندا رو از سرنوشت قذافی بترسونه. آیا مصلحت آن است که کشور به لحاظ اقتصادی سقوط بکنند؟ آیا مصلحت آن است که نظام ما به نظام قذافی دچار شود؟ عقلای قوم باید بنشینن، عقلای قوم سفارشی نه، در یه محیط کاملا آزاد نظریاتشون رو بگن، ضبطم نشود که فردا براش آتو درست کنن. آخوندهای بیچشم رو در حالی لاف 15مین اقتصاد دنیا رو میزنن که وضعیت مردم ایران اینه. ببین یه نقطه چی پنیر تایخ زنی ما مونده است، اینم آقام نوشته است لعنت بر پدر مادره که دست بذاره به این پنیر رو. ده چه ورزش آقای روحانی؟ بیا جوابی شکمی بیست صحبی منو بده، من گوش نمیست ده لامستم گوش نمیست. یه کاری نکن که بگم یه ابنال حسن بیا چیلیده بدیده دیگه از این حسن، خدایا خودت دیگه بیا پای تو دونی چه ورزشه. این هم یکی دیگه از همین طنزهای تلخ که این روزها نمونه‌های مشابه اون در فضای مجازی بسیاره. وضعیت اقتصادی جوری شده شما شب بخوابی صبح بیدار بشی قطعاً یه 2-3 متری از خط فقر فاصله گرفتی. همین دیروز رفتم اداره میگم آقا 6 تومن خط فقره، من زیر خط، من حقوقم خیلی کم دارم، من حقوق میگیرم. مسئول گفت اشکال نداره این نامه رو بگیر برو سونوگرافی جوابشو واسه ما بیار. سریع پریدم سونوگرافی برگشتم، مسئول یه نگاهی کرد گفت شما بالای خط فقری. گفتم یعنی اون تو نوشته این شبا پیتزا میخوره با جوجه و کباب داره مسخره بازی در میاره؟ گفت نه شما 2 تا کلیه سالم داری، کسایی هم که 2 تا کلیه سالم دارن بالای خط فقر محسوب میشن. گفتم حالا باید چیکار کنم؟ گفت یه دونهشو باید بفروشی. گفتم یه دونه بفروشم چقدر حقوقم اضافه میشه؟ گفت الان چقدر میگیری؟ گفتم 980. ماشین حساب آورد یه خورده حساب کرد گفت میشه 990. کارشناسان مشنگ نظام نشستن کلی فکر کردن، بعد به این نتیجه رسیدن که باید مالیات بگیرن. حالا از کی؟ از ثروتمندان. ثروتمندان کیان؟ خب خودشونن دیگه. راه حل مسخره یعنی همین. ما فقط 3% از دهک ثروتمندان مالیات میگیریم. تو آمریکا 70%، تو کشورهای دیگه نزدیک به همین درصده. من آمریکا رو دیدم امروز. ما اگر نه 70% از این دهک ثروتمندمون فقط 30% به جای 3% مالیات بگیریم، به اندازه نصف درآمد یک سال نفتی ما دولت درآمد خواهد داشت، در نزدیک 50,000 میلیارد تومان. 50,000 میلیارد تومان. حالا که تق برجام در اومده و هر کی از راه میرسه یه لگدی بهش میزنه، به ناگهان این پسمونده خمینی به فکر این لوده بازی ها افتاده. با ما همه عیب‌ها بگفتند یا بر ما همه عیب‌ها ببستند. یا قوم الی متی و حطام، ما خود زده این جام بر سنگ، دیگر مزنید سنگ بر جام. این برجام توش ادبیات قدیم فارسی هم هست. البته این جماعت میخوان اینطور وانمود کنن که الان تو ساحل برجام ایستادن و اوضاع هم خیلی خوبه، اما خبر ندارن که مردم آمار همه چی رو دارن و خوب میدونن پشت صحنه چی میگذره. سریع هم به استبل وحوش ولایت بزنیم که همچنان محل جنگ و دعواهای باندیه. ایشون عنوان کردن خاک بر سر نمایندگان این چنینی، نمایندگان معامله‌گر، پست، رذل و کثیف. آیا کسی که لباس پیغمبر رو داره در تریبون مقدس نماز جمعه که باید تریبون اخلاق و امید به مردم باشه، این اجازه رو داره که به نمایندگان توهین بکنه؟ دیگه گذشت اون زمان که دعواشون پشت پرده بود. الان صاف صاف جلوی دوربین به سر و کله هم میکوبن. alla fine delle visite mediche. Sembrava esserci stato qualche difficoltà tra Pato e la società, ma dopo aver limato gli accordi
dicevamo appunto un caro saluto da Stamford Bridge. Arrivederci. البته این دعواها به سوژه طنزم تبدیل شده و چنین قطعاتی براش درست میکنن. اون نهادهایی که گردن کلفتی میکنن و با قاچاق اما به نام وظیفه اقتصاد مملکت ایران را به این روز در آوردن، مسئولن. برادر از خواب بیدار شو، برادر از خواب بیدار شو. مملکت ما الان در موقعیت بدیه. تا کی بخوابیم؟ تا کی این بازی های پارلمانی را میخواید ادامه بدیم؟ والله بالله تعالی در بیرون از این پارلمان به ما میخندن، به همین اندازه که دنبال ریاستیم، دنبال پست این صندلی های بی خودیم، به فکر مردم باشیم. درست تو شرایطی که آخوندا میخوان اینطور وانمود کنن که اصلا پدیده‌ای به نام ژن خوب وجود نداره، کار به اونجا رسیده که توی تیوریش صحبت از قانونی بودن ژن خوب در ایران میشه. این هم سند افشاگریش. چقدر جذابه. ژن خوب قانونیه در ایران. چی؟ ژن خوب در ایران قانونیه. شما ببینید قانون من از روش بخونم. بفهم. میگه که برای انتقال همسر و فرزندان اعضای هیئت علمی، یعنی یکی مثل من، اگه چی بچهش بره در مجارستان یه دانشگاه خیلی ضعیف پزشکی، از 640,000 نفر بچه تو ایران میفته جلو. چرا؟ چون با گزارش 36 واحد میتونه برگرده ایران. و فرزندان مأمورین ثابت دولت جمهوری اسلامی شاغل به خدمت در خارج از کشور، درسته؟ یعنی دیپلمات. این حاج آقای دلواپس هم به ناگهان یادش افتاده که هوا پسه و شروع کرده به آژیر کشیدن که ای داد ای هوار، دغدغه مسئولان نظام دغدغه مردم نیست. ما بعضی از مسئولینمون، من نمیدونم چه جوری باید بگم، نگران خانوادگی خودشونن که تو آمریکا، تو انگلیس، تو سوئیس چجوری میخوان مثلا این درسشو پاس بکنه. سیاست‌های کلان جمهوری اسلامی رو دارن بر اساس اون میچینن تو مجلس طرف. در مورد همین دغدغه مهره‌های حکومت از مردم هم سوال کردن که جوابشون شنیدنیه. چرا یک مسئول ما که برای ما داره کاری انجام میده چرا باید تابعیت دوم بگیره؟ به خاطر اینکه اگر هواپس شد راحت بتونه در بره. بله، وقتی ماشین قیام راه میفته گرازها چاره جز فرار ندارن. در پایان توجه شما رو به یه میکس متفاوت جلب می‌کنیم که گزارش پرحرارتی از یه مسابقه کشتیه. هماهنگی صدا و تصویر واقعا معرکه است. حریف خودش خاک کنه، همچنان اینجا موفق میشه در خاک بشونه و اولین امتیاز رو در خاک میره برای فیتیلی پیچ. صدر فیتیلی پیچ به دست بیاره. همچنان به دنبال از فن فیتیلی پیچ با سبک خاصی که ناموفقانه داور وسط اینجا کشتی رو سرپا می‌کنه. حالا سعی میکنه باراندازه به دست بیاره، او باراندازه بسیار خوب اجرا میکنه، همچنان در سرشاف سعی میکنه که پای حریف خودش از توشک خارج کنه. تذکر میده داور به دو کشتیگیر و حالا رقص پا میکنه و در شرایط برای زیرگیری های خودش مهیا میکنه. همچنان در سرشاف کار رو دنبال میکنه. حالا یک بار دیگه سعی میکنه در مورد تجربه اثر خودش امتیاز بگیره. خسته نباشی پهلوان.